اخیراً برای اولین بار در تاجیکستان جراحی پیوندسازی مغز استخوان انجام یافت. این جراحی را مرکز پیوندسازی عضو و بافته‌های انسان در یک مرد و یک زن زیر سن 40 انجام داد. و حالا در رابطه با این موضوع ما یک صحبت داریم با سید محمود اسماعیل زاده، رهبر مرکز پیوندسازی عضو و بافته‌های انسان در دوشنبه. خب اولین تجربه مبارک باشد برای شما و میخواستیم بفهمیم که اولین پیوندسازی مغز استخوان در تاجیکستان تا کجا موفق بود؟ ما قریب 2 سال است که اویدی برای پیوند مغز استخوان زحمت کشیده ایستادیم که تا این براه مانده شود. پیوندسازی به 2 بیمار گذرانیده شد که آنها پای در پای بودند و خیلی خوب به انجام رسید. حالت بیمارامون خیلی خوب میباشد، چون که شما اون بیماران رو در شعبه جراحی پیوند خب از زیر نظارت دیدید. خب برای شما چطور امکان فراهم شد که در تاجیکستان چنین یک پیوندسازی مشکل رو راه اندازی کنید؟ پیوندی مغز استخوان فقط با اشتراک خودی متخصصان ما که اونها هم در سنت پتربورگ آموزش کردند، هم در مسکو آموزش کردند، اساساً در شهر شیراز جمهوری اسلامی ایران آموزش کردند، اونها در ترکیه آموزش کردند، خودم باشم در هندوستان با اینها شرط و شرایطی که پیوندی مغز استخوان گذرانده می شود از اونجا پروتکل کلینیکی اساسی من از شهر شیراز می باشد. تشکر. با این نوع پیوندسازی اصلا کدام بیماران نیاز دارند؟ در لیکوزها، یعنی که سرطان خون، لیکوز شدید میتونه شود، لیکوز کرونیکی میتونه این شود. خب انیمیا ها دا میتونیم که گذرونیم، میتونیم لیمفوما ها دا گذرونیم، میتونیم در میلوما ها، همین تشخیص هایی که من گفتم، همین نزولوژی که من نمبر کردم، میتونیم که در این بیمارها آزادانه ترانسپلانتاسیون خب مغز استخوان رو گذرانیم. شما اصلا این 2 نفری رو که در آنها همین پیوندسازی مغز استخوان انجام شد چه خیلی انتخاب کردید؟ یک چند بیمار رو انتخاب کردیم، اما 2 نفر این بیمارایی بودن که با ما خب از گفتی ما تماما بیرون نمی برآمدن. اما برای همین قدر ما رعایت میکردن، قانون و قاعده و توصیه‌های ما را رعایت میکردن، برای همین ما 2 نفر رو انتخاب کردیم. خب تشکر زیاد. اصلا برای انجام دادن چنین یک پیوندسازی برای یک بیمار چقدر مبلغ ضرور است؟ در تمام دنیا از همه قیمت ترین این در این پیوندی مغز استخوان است. خب ما حاضر پورا گفتن نمیتونیم که چقدر مبلغ شد. برای چی؟ برای که این 2 نفری که ما بیماری که گذروندیم همه موادها، هم تجهیزاتها، همه از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان با ما خرید داده شد. اکنون با ما سپارش داده شد که اینا حساب کنیم که چقدر مبلغ می رود. وقتی که ما پروتکل کلینیکی روسیه را دیدیم قریب تا 30,000 دلار آمریکایی می رود. وقتی که ما با خواستیم از آلمان بینیم قریب 160,000 یورو. این خیلی پول کلان است، اما با اصول‌های هست حاضر، اصول‌های برآمده است که ما میتوانیم که در 30,000 در 35,000 دلار این کارا را بود کنیم. خب اکنون ما باید که پروتکل کلینیکی انتخاب کنیم که شرایط خلق ما با او برسد. اما اگر که ما پروتکل کلینیکی آمریکا را انتخاب کنیم، پروتکل کلینیکی خب آلمان را انتخاب کنیم، ما امکانیت نداشتیم که این کار را کنیم. اما برای همین قدر ما اساساً با پروتکل کلینیکی شیراز شناس شدیم، این با ما دسترس شد، اونها هم خب با ما خیلی کمک کردن، ما تونستیم که اینا براه مانیم. تا جایی می‌داریم از این پیش مرکز شما پیوندسازی گرده رو هم براه مانده بود و در مجموع باز کدام نوع‌های پیوندسازی رو این مرکز تا امروز براه مانده است؟ اساساً پیوندسازی گرده براه مانده شد. دیگر مشکلات خیلی مشکلاتمون کم شد. ما در 1 سال میتونیم تا 100 120 امکانیت باشد و بیمارامون سریع وقت باشند و مراجعت کنند، ما تا 500 تا میتونیم که در 1 سال پیوند کنیم.
غیر بعد از پیوندسازی گرده باز پیوندسازی جگر که پیوندسازی جگر هم خیلی پیش رفت. قریب 38 تا بیمار رو ما پیوندسازی خشتباری کردیم که یکی از مرکبترین پیوندسازی از جهت تکنیکی این پیوندسازی جگر از دونوری زنده می باشد که انشالله ما با این هم موفق شدیم. خب غیر از این بیماری های قند، بیماری های قند نوع 2 که آنها یک چند خصوصیت های متابولیکی دارن، اونها را ما میتوانیم که جراحی متابولیکی کنیم. زیاده از 60 بیمار را در مدت 1 سال ما جراحی متابولیکی کردیم که همه اونها 98% بیماران قندشون معیار شدن، فشارشون بلند نمی شود، هیپرلیپیدمیاشون از بین رفت، فربگیشون از بین رفت. شما می توانید در این باره خیلی ما صحبتی علاهیده کنیم که این برای دسترس شدن به مردم باشه. تشکر زیاد برای اینکه آماده شدید با ما صحبت کنید. هم صحبت ما بودند سید محمود اسماعیل زاده، رهبری مرکز پیوندسازی عضو و بافته های انسان در تاجیکستان.